سلام و وقت بخیر دوستان عزیز، خوش آمدید به یکی از ویدیوهای دیگر ما. همونطور که میبینید دوستان عزیز، قدم زده آمدیم اینجا. یک پارک خیلی قشنگی است. یک تصاویر تابستانی گفتیم داشته باشیم از اینجا دوستان عزیز. خیلی جای زیبا و خیلی قشنگ و درخت های خیلی زیبا و انتظام دارد. درخت ها را بینید، شهر زیباست. میبینید که درخت های کوچیک و هم میبینید دوستان عزیز و هم ببینید و اینم یک دیگهش. ببینید جایش خیلی زیباست دوستان عزیز. درخت‌های قشنگ دوستان عزیز. پس ویدیو رو تا آخر بیننده باشید عزیزان. حالا ببینید دوستان عزیز، تصاویر قشنگ است. درخت‌های قشنگ. خیلی جای قشنگ. البته این پارک نسبتا قدیمی سمت جای ششتن مشتن برش نگذاشتن دوستان عزیز. چوکی موکی کل درخت ها و میبینید که اما درخت های خیلی قشنگ و خیلی سرسبز و جای خوب. طرفشون بغلشون خیابان است. خیابان و ساختمان است دوستان عزیز. اینجا یک پارک است. اینجا خیلی بچه‌های کوچیک آمده دوستان عزیز. سر صدا دارن، صدایشون میآید و بغلم است. قرار میره و میره. با یک قدم زده آمدیم اینجا و یک چکر زده. میبینید درخت های خیلی قشنگه. چنان چیزی تصاویر زیبا و از این ویدیو خوشتان آمد دوستان عزیز، سابسکرایب یادتان نره تا یک برنامه و یک ویدیو دیگر هم به شما جان و با عزت من میسپارم.
وقتتان بخیر. خدا نگهدارتان. درخت که